سلام و درود خدمت شما دوستان مهربان. امروز کریم رول با خمیر خانگی درست کنیم. با این خمیر بسیار عالی و مزه‌دار می شود. بلکه حتی طعم بهتری دارد نسبت به خمیر ازارلای آماده یا بازاری. لیست مواد لازم را می توانید در صندوقچه معلومات یا دیسکریپشن باکس پیدا کنید. حالا بیایید شروع کنیم. ابتدا با 110 گرم مسکه به دمای خانه ضرورت داریم. 1 ساعت قبل مسکه را بیرون از یخچال میگذاریم تا کاملا نرم شود. یک قاشق غذاخوری شکر اضافه میکنیم. 1 پاکت یا 8 گرم شکر وانیلی اضافه میکنیم. همچنان 1 قاشق چایخوری پودر ایل و 1 گرم نمک اضافه میکنیم. تقریباً 2-3 دقیقه به هم میزنیم تا خوب به این شکل کریمی شود. و بعد از آن 400 گرم آرد سفید ساده اضافه میکنیم و 1 قاشق چایخوری بیکن پودر و 1 قاشق چایخوری خمیر مایع خشک نیز اضافه میکنیم. و تقریباً 150 میلی لیتر شیر نیمگرم نیز اضافه میکنیم و این را خمیر میکنیم. البته یک خمیر نرم و لطیف می باشد و خمیر ما چسبنده نمی باشد. خمیر را 1 ساعت استراحت می دهیم. بعد از 1 ساعت خمیر را باز می کنیم. البته دوباره خمیر را برس نمی دهیم. سپس به این شکل هموار می کنیم و اطراف خمیر را با بالای هم نگذاریم که چند لایه شود و دوباره 10 دقیقه استراحت می دهیم. و بعد از 10 دقیقه خمیر را دوباره باز میکنیم. به 2 قسمت مساوی تقسیم میکنیم و نازک میکنیم که تا به این حد زیاد نازک نمیکنیم.
من از این قالب‌های نچسب استفاده می‌کنم که نیاز به چرب کردن ندارد و شما می‌توانید اینها را در آمازون پیدا کنید. فقط کافی است جستجو کنید. لینک را در صندوقچه معلومات و بخش نظرات می‌گذارم. خدمتتان. یک قاشق غذاخوری شکر را با 4 قاشق غذاخوری شیر مخلوط می کنم و آن را روی کریم رول ها می مالم. داش را 15 دقیقه قبل به درجه 180 حرارت از بالا و پایین همزمان روشن میکنیم. زمان پخت تقریباً 20 تا 25 دقیقه. کریم رول را به گرمی از قالب بیرون میکنیم. برای پر کردن کریم رول ها از 300 گرم پودر کریم کیک و 300 میلی لیتر شیر استفاده می کنیم. بعداً پودر ایل را با پودر شکر در یک ظرف مخلوط میکنیم. البته پودر ایل اضافه میکنیم چون طعم خیلی خوب میدهد. برای شیرینی‌های سنتی بسیار مناسب است. حالا کریم رول ها را با کریم پر می کنیم. بعدا هم رویشان را با مخلوط پودر شکر و ایل تزیین می کنیم. با این مقدار مواد می توانیم 20 عدد کریم رول خیلی مزه‌دار و خوب تهیه کنیم. والا جا دارد که چند تا کامنت از دوستان مهربانم بخوانم و همچنین از عمه شما عزیزان دوست داشتنی که ویدیوی قبلی را تماشا کردید. بسیار بسیار تشکر میکنم. از تک تک شما سپاسگزارم. هر بازدید، کامنت، لایک، اشتراک و هر نظری که دادید برایم ارزشمند است. تشکر بی‌نهایت از نظر قشنگتان. بسیار خوشحالم
تی ویدیو خوشتان آمده و امیدوارم دستور آشپزی برایتان مفید بوده باشه. همیشه منتظر تجربه ها و نظرات شما هستم. ممنونم از لطف شما. بهترین ها را برایتان آرزو میکنم. ممنونم از اینکه ویدیو را تماشا کردید، وقت گذاشتید تا نظرتان را بنویسید و بسیار خوشحالم که دستور آشپزی برایتان جذاب بوده. زنده و سلامت باشید. از اینکه ویدیوی من را دیدید و نظرتان را به اشتراک گذاشتید خیلی خوشحالم. امیدوارم در آشپزی همیشه موفق باشید. حالا بیایید داخلش را ببینیم. نگاه کنید، بسیار عالی شده و چقدر خوب با کریم پر شده. در مورد طعمش دیگر حرف نمیزنم. اگر درستش کنید تمامش را میخواهید به یک بارگی نوش جان نمایید. از همه شما عزیزانی که ویدیوها را تماشا میکنید و از محتواهای کانال من حمایت میکنید خیلی ممنونم. نظرات و پیشنهادات شما همیشه برای من ارزشمند و الهام بخش است. امیدوارم همواره بتوانم دستورهای جدید و هیجان انگیز را با شما به اشتراک بگذارم. لطفاً با دقت به تماشای ویدیوها ادامه بدهید و همیشه نظرات خودتان را با من به اشتراک بگذارید. موفق و خوشحال. تشکر فراوان از همه شما عزیزانی که همراه من بودید. لطفاً لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بگذارید و ویدیوها را با دوستانتان به اشتراک بگذارید. بعد از این که امتحان کردید خوشحال می شوم که کامنت بگذارید و تجربه تان را با ما در میان بگذارید. همان طوری که همیشه مواد لازم را به صندوقچه معلومات یا دسکریپشن باکس پیدا کرده می توانید. خدا حافظ و تا ویدیوی بعدی.